درود دوستای گرانقدر، خوشبخت هستیم که باز هم با ارائه برنامه دیگری از آرایه ها در خدمت شما قرار داریم. البته شب و روز قرنطینه است، آرزو دارم که همتان از مصیبت کرونا در امان باشه. این وقت تضاد انتخاب کردیم و چون تضاد فرصت کم میگیره ما تناقض هم معرفی میکنیم. البته تضاد و تناقض با هم بسیار رابطه نزدیک هم دارند. یک پرسش داریم که جوابش باید بدیم و او را میمانیم پیش از برنامه تناقض که با او برنامه رابطه دارد. میریم به طرف تضاد. تضاد دو واژه ضد هم هستند که هر کدام ذهن به جهت سلب میدن. یعنی تضاد آوردن دو واژه است که ضد هم باشن، متضاد هم باشن، مثل روز و شب، جنگ و صلح، سیاه و سپید. حریف عهد مودت شکست و من نشکستم، حبیب بیخ ارادت برید و من نبریدم. شکستن و نشکستن متضاد است، بریدن و نبریدن هم اینا هم متضاد هستن. یا شوخی سیاهت را در سرمه من بگذار، چشمان سپیدم را یک روز به کار آید. سیاه، سپید، اینا هم متضاد هستن. شناخت تضاد، شناخت تضاد بسیار ساده است، به شرطی که ما معنای واژه ها را بفهمیم. بعضی وقت واژه هایی هستند که به خاطر که کم کاربرد دارن ما معنیشون رو نمیفهمیم، تضاد از پیش ما گم میشه. مثل سفر و حضر. حضر یعنی به یلوا و ذات، یعنی حضور و اقامت داشتن در شهر، که مخالف متضاد سفر است. ما خب تضاد در هر علمی هست و در هر علم تعریف های منحصر به او علم داره. در دستور زبان هم یک بدنه بسیار وسیع است تضاد. ما کوشش میکنیم که تضاد در اینجا به عنوان یک آرایه معرفی کنیم، اما ناگزیر هستیم از صنف بندی از این یادآور شویم، به خاطر که باز اگر ما تضاد درست نشناسیم در تناقض باز برای ما دشواری های پیش میشه. ما دو نوع تضاد داریم، تضاد مشتق یا قیاسی و تضاد مرکب یا سماعی. البته این قیاسی و سماعی و مشتق و مرکب یا ایشم آره به خاطر آوردیم که صرف بندی میکنیم، باز اینا رو فراموش کنیم. من همیشه کارهای من این بوده که من به همو عرفای قلوم بسلوم و جایی که بسیار زیاد لازم نیست اونا رو حذف کردیم که شکل کاربردی رو پیش ببریم. تضاد قیاسی و مشتق کدام تضاد است؟ او واژه هایی که با پیشوند های متضاد ساز مختلف ساخته میشه او را ما تضاد قیاسی و مشتق میگیم. پیشوند دوستان میفهمین دیگه که پیشوند و پسوند واژه هایی است که در پیش روی یا پشت سر واژه میایه و معنیشون عوض میکنه. در زبان پارسی ما پسوند یا میانوند متضادساز نداریم، تنها پیشوند متضادساز داریم. مثلا شعور، با شعور، بی شعور، یا متضاد هم میشه. خوش مشرب، بد مشرب، با وفا، بی وفا، این یک تضاد شناختیم. اینا رو مشتق و قیاسی یا فراموش کنیم. یک نوع تضاد داریم که با پیشوندهای متضادساز ساخته میشه. تضاد دوم ما تضاد سماعی است. تضاد سماعی که دو واژه‌ای که از نگاه معنایی با هم متضاد باشن و اینا از یک نوع دستور و قانون پیروی نمی کنن. چون روز و شب هم اگه می فهمه که روز و شب با هم متضاد است، تمام. دو نوع تضاد داریم، اینا رو شما سماعی و مرکب و قیاسی و مشتق فراموش کنید. ما دو رقم تضاد داریم، یکیش که با پیشوندهای متضاد ساز متضاد سازش رو طرف کنیم، یکیش با پیشوندها ساخته میشه، خوش اخلاق، بد اخلاق، با وفا، بی وفا. یکیشون
از نگاه معنایی متضاد است. صلح جنگ. یک تضاد دیگه هم داریم. مثلا دو واژه را در ادبیات آنقدر در مقابل هم قرار میدیم که آستاستا او را تضاد میپذیریم. در حقیقت وای تضاد ندارد. مثلا زاغ و کبوتر، زاغ و بلبل. از بس که ما در استعاره اینا را مثلا زاغ و بلبل آدم خوبها و آدم بدها استفاده کردیم، آه دیگه اینا را در ادبیات ما متضاد هستند. اگر نه اینا با همی تضاد ندارد. سه تضاد شد. البته یک یاد دهانی دیگه مندکه در رابطه با تضاد میگیم، از منطق کمک میگیریم، بخاطر که عمیق‌ترین و دقیق‌ترین تعریف ها را میشه ما از منطق میگیریم. تضاد دو واژه است که در تمام مشخصه ها یکسان است، هیچ فرق ندارند. تنها در یک مشخصه اختلاف دارند که امی مشخصه استثنایی بتونه یک پدیده را به دو وضعیت متمایز تقسیم کنه. طبق تعریف ما پیر و جوان متضاد هستند، به خاطر که هر دو حاکی سن افراد هستند، تنها در مقدار سن با هم تفاوت دارند. بنابراین ما نمیتونیم مرد و دختر متضاد بگیریم، چون مرد و دختر در بیشتر از یک مشخصه با هم متضاد هستند. یعنی در تقابل‌های منطقی ما تضاد حرکت است که، یعنی دو واژه است که هیچ اختلاف ندارد، هیچ مشخصه تنها در یک مشخصه اختلاف دارد. ای یادتون باشه. خب ما تضاد شناختیم، یکیش با پیشوند ساخته میشه، یکیش معنای خود اینمون معنای مخالف یک دیگر دارن و یکی هم در اثر کاربرد زیاد در ادبیات متضاد شده. اینا تضاد یک جریان ایجاد میکنن. ما تضاد به عنوان یک جریان باید بشناسیم. جریان تضاد چیست؟ دو واژه متضاد وقتی در مقابل هم در بین یک مصرع شعر، یک بیت شعر یا یک جمله قرار میگیرن، واژه هایی که همراه ای دو واژه میاد، همراه دو متضاد میاد، اینا هم در بین یک شعر متضاد میشن. من آسان‌تر بفرمایم. دو آدم دشمن است. سکنین. دو آدم خوب دشمن یک دیگر هستند. ده سال میشه دشمنی دارن. بعد از ده سال یک دیگر ببینید. دو دشمن در یک میدان. دوستای از این آدم، امروی دوستای از این آدم که در این جا هیچ یک دیگر نمیشناسند، در این میدان اگر جنگ شود، اینا هم که یک دیگر جنگ میکنند. ای به طرفداری از ای، ایش به طرفداری از ای. اما اگه دمیه جنگ نشه، برن در بیرون دیگه اینا دوستای دیگر دیگر اصلا نمیشناسن، تمام دو نفر دیگر هم میشناسن، دشمن یک دیگه هستن، اونا هیچ یک دیگر نمیشناسن. تنها در اینمی میدان، اینمی لحظه که این دو نفر روبرو شدن، اگر جنگ صورت بگیره، او رفیقای از یک رفیقای از یک جنگ میکن. حالا می مثال های من از جنگ است. نیوی فرجان رو میگه چرا از جنگ هم میزنی؟ خب بخاطر که من یک کمی که ساده بسازم، یعنی به این مانا که دو واژه هنگامی که متضاد است، واژه‌های دیگه هم که همراهش میه متضاد میشه. ببین مثال که نشان بدیم دقیق‌تر میفهمید. مثلا ما اسیر هجر و خلق محرم بزم مثال، زاغ با گل همدم و بلبل گرفتار قفسه کنیم. ما اسیر هجر هستیم. در یه تنها هجر و مثلا در مصرهای بالا تنها هجر و مثال متضاد است. اینا ما اسیر هجر، ما در دوری هستیم، در فراق هستیم. خلق دیگر وصال در وصل هستن. اینا تنها هجر و وصال متضاد است. اما ما در هجر هستم یا خلق در وصل، در اینجا ما و خلق هم متضاد میشیم. در همین مثل بیرون از این خب ما و خلق واژه مثلا من و خلق متضاد نیست. ما و مردم چی متضاد نیست؟ اما در این مثل که ما در هجران هستم و مردم دیگر در وصل هستن، ما و مردم دیگر متضاد میشیم. یا در مثل های دیگرش زاغ با گل همدم و بلبل گرفتار قفس. اینا رو زاغ و بلبل هم ما متضاد قبول کردیم، اما وقتی زاغ با گل است و بلبل با قفس، اینا رو گل و قفس هم متضاد میشن، چون جریان دیگه که تضاد ایجاد میکنه واژه های کنار خودش با واژه هایی که در کنار الیفش یا
متضاد مقابل متضادش میه با اونا هم میره متضاد میسازه. این بود تضاد به عنوان یک جریان. خب یه گفتیم که بعضی واژه ها را که ما بیشتر گفتیم بیاد وارده میشه پیش تکی به هر تقدیر مثلا واژه هایی که متضاد نیستن در اثر کاربرد بیشتر در ادبیات در مقابل هم قرار میگیرن و متضاد پذیرفته میشه. نماند و ماند، نیش و نوش، وفا و جفا، اینا هم متضاد هستن. اما اگر یادتون باشه من در یک برنامه استعاره بود به گمانم گفته بودم که مثلا استعاره مکنیه یک بخشش از استعاره های مکنیه تشخیص است که هم تشخیص است هم استعاره مکنیه، یعنی بعض وقت یک آقایه میتونه چند آقایه باشه. حالا مثلا در اینجا نماند و ماند هم متضاد است هم اینا جناس زائد افزایشی، جناس زائد ناقص افزایشی یا جناس ناقص زائد است، چون یک نون زیاد دارنه. نماند ماند یا نیش و نوش جناس ناقص اختلافی است، چون یا اینجا واو است، یا جفا و وفا جناس ناقص اختلافی است. البته دوستایی که برنامه جناس را ندیدن حتما ببینن، حتی این نومین برنامه است که ما ثبت میکنیم، بعد برنامه را دو آرای را معرفی کردیم، حتما دوستا ببینن. وقتی این برنامه را یک بار میبینین یا یک کتاب یک بار میخوانین او به معلوماتتان تبدیل میشه، اما انگامی که چند بار میبینین یا چند بار میخوانین درونی میکنین او به سوادتان تبدیل میشه. خب تمام تضاد خلاص شد، عمیق بود. یعنی ما چی داشتیم؟ متضاد دو واژه است که با هم دیگه در معنا معنایشون متضاد باشه. یک نمیشه است که پیشوندهای متضاد ساز بوارم، پیشوندها بوارم متضاد میسازن با ادب بیادب. یک نوع دیگه است که خود واژه ها معلوم میشه که متضاد هستن شب روز. یک رقم در اثر کاربرد متضاد میشن که ما اون رو قبولش کردیم و تضاد یک جریان ایجاد میکنه. این بود تضاد. میریم به طرف تناقض، یک نام دیگهش پارادوکس یا متناقض نما. اما پیش از اینکه اینجا بریم، اگر یادتون باشه در برنامه قبلی ما در رابطه با تضاد و تناقض یک صحبت کوتاه کردم و گفتم که این در سایر علوم دیگه هم تعریف های مناسب به خودش داره و در جدا کردن حقیقت چیست واقعیت چیست هم در یک بخشش مازی استفاده می کنیم. من تسیت رو قبل نمیزم که نیلوفر جون تسیت اشاره دارم. من گفتیم هر وقتی که من به سرعت صحبت کردم اشاره کنم که من صحبت ها استاب سن. دوست ما سوال کرده بود که چی رابطه داره با این تناقض و تضاد. البته اولا این حقیقت و واقعیتش تو قدر از بحث ما اگر رابطه داره یا نداره، ولی یک بخشش داره. در واقعیت سه حقیقت و واقعیت، حقیقت اصلا سه تعریف داره. یکی خود در ادیان میپذیر تعریف است که در ادیان پذیرفته شده که حقیقت آن چیزی که باید باشد و واقعیت آن چیزی که هست. مثلا صلح حقیقت است ولی واقعیتی است که در دنیا جنگ است. دوستی حقیقت است اما انسان ها دشمنی دارن، اختلاف دارن، واقعیتی است که دشمنی وجود دارن. مثلا دو خواهر باید دوست باشن، حقیقتی است که دو خواهر باید دوست باشن. دو خواهر یکدیگر دوست دارن، واقعیت با حقیقت یکسان است. دو رفیق باید رفاقت داشته باشن، دوست باشن. یک موقعیت پیش آمده است، سچویشن یا بسیار مهم است و این دو دوست با هم دوست نیستن دیگر. بدبختی مردم دیست که بعضی وقت در واقع در موقعیت زندگی میکنن. حالا این دو دوست نیستن، اینجا واقعیت هم رنگ حقیقت نیست. یک تعریف دیگه حقیقت تعریف علمیش است که میگه حقیقت شناخت، تطابق شناخت است با واقعیت. وقتی که واقعیت با شناخت مطابقت داشته میشه حقیقت، خلافش میشه دروغ. مثلا من میگم درجه حرارت ای اتاق 18 درجه سانتیگراد است، شما دماسنج میارین اگه 18 درجه بود شناخت ما با واقعیت مطابقت داره یا حقیقت، اگه نبود دروغ. یک تعریف دیگه که مثلا این تعریف هم گرده در بودم و این تعریف هم در اینجا کار داریم
که در بیشتر در محاکم و در حقوق به درد میخوره، حقیقت او گزاره یا جمله است در یک استیتمنت، در یک سیستم که هیچ جمله متضاد و متناقض با او نباشه، یعنی هیچ جمله نتونه که دروغ ثابت کنه. تضاد و تناقض رو میخوانید در تقابل های منطقی یک بخش بسیار عظیم است که در اونجا ما داریم متناقضان داریم، ضدان داریم، ملکه و عدم ملکه داریم و متضایفان داریم. ما دیگه کار نداریم، تنها تناقض و ضدش، متناقضان و ضدانش اینجا کار داریم. یعنی متضاد اجتماع ضدین محال است، ولی اجتماع و ارتفاع نقیضین محال است. اجتماع یعنی هم این هم آن، ارتفاع یعنی نه این نه آن. مثلا در زد در زدن یک مثلا قلم میتونه که آبی باشه یا میتونه که سرخ باشه، نمیتونه که دمدمان نمیتونه هر دوش باشه، اما میتونه هر دوش نباشه، میتونه که سبز باشه، چون تنها اجتماعش در زدن محال است، ارتفاعش نیست. ولی در نقیزن اجتماع و ارتفاعش ممکن نیست. مثلا شما یا درونی خانه هستین یا بیرونی خانه هستین، یا انسان‌ها یا زنده هستن یا مرده، نمیتونن هر دوش باشن. این حالا اگه مثلا یک جرم صورت میگیرن، شما متهم هستین، وقتی که وکیل مدافع شما ثابت کنه که در هنگام ارتکاب جرم شما در این شهر نبودین، در دیگه جای بودین و این ثابت کنه، شما براحت دارن میگیرین، به خاطر یک آدم نمیتونه همزمان هم در اینجا باشه هم در دیگه جا. این حالا حکم منطقی چیست؟ اجتماع نقیزین محال است. این منطق حکم میکنن، حکم ارسطویی. ادبیات چی میکنن؟ ادبیات همین حکم منطقی اجتماع نقیزین محال است میشکنن، میگن نی یک جای میکنن، دو زده دو نقیزه یک جای میکنن، از او یک معنی نو حاصل میکنن، نامش میمونن پارادوکس یا تناقض. پارادوکس از شکستن حکم منطقی اجتماع نقیزین محال است ساخته میشه. یعنی این انجار شکنی و آشنای زدایی قدر برجسته است که اما زیباییش در این برجستگیش است و مورد کاربرد قرار میگیره. بیدل بزرگ بسامد بالای پارادوکس یا متناقض نما یا تناقضه داره. میگه غیر اوریانی لباس نیست تا پوشد کسی، غیر اوریانی لباس نیست تا پوشد کسی، از خجالت چون صدا در خیش پنهان ما. ببینید لباس اوریانی، اوریانی و لباس متضاد هم دیگه هستند، از دوشت یک جایی میکنه یک معنی نو میکشن. لباس اوریانی عزیزا، اگر یادتان باشه من در برنامه میشم میگم که آرایه ها مدارج درجه های مختلف دارن، هر قدر که آرایه را میپیچونن پنهانش میکنن، دریافتش به اون اندازه شیرین و لذت بخش میشه و دشوار و استفادهش دشوار است. در اینجا شما ببینید لباس اوریانی غیر از این پارادوکس، یک پارادوکس دیگه هم نجا است، یک متناقض نمای دیگه هم است، ولی او بسیار درونیست و ده برابر از این شیرنی دارن. اون وقتی که پیدا میکنه آدم باز شیرنیش هم میفهمه. سعی کنید غیر اوریانی لباس نیست تا پوشد کسی، از خجالت چون صدا در خیش به آن ما. یکی چیز که لباس اوریانی، اما وقتی که زیباتر چیست؟ غیر اوریانی لباس نیست تا پوشد کسی، پوشیدن اوریانی به عنوان لباس. اینجاست که زیبایی عجیبی ایجاد میکنه. یکی خب لباس اوریانی، یکی پوشیدن اوریانی به عنوان لباس. غیر اوریانی لباس نیست تا پوشد کسی. کی شود این روان من ساکن، این چنین ساکن روان که منم. مولانای بزرگ، تصویری پارادوکسی. ساکن روان، ساکن روان. زندگانی چیست؟ مردن پیش دوست. زندگانی مردن چطور جمعش کنه یک معنی نو بدنی؟ من از آن روز که در بند تو هم
آزادم، پادشاه هم که به دست تو اسیر افتادم، آزاد در بند، آزاد در بند. سلطنت فقر، اگر سلطنت فقر ببخشنده دل، کمترین ملک تو از ماه بود تا ماهی. سلطنت فقر. خب انواع تناقض، تناقض به مخاطر دشوار میشه که یک نوع نیست، قیافه های گوناگون داره. تا این لحظه که ما میگیم تناقض بسیار دشوار است، هنگامی که این شکل های گوناگون تناقض ما شما بود از دو سه دقیقه بحث کردیم دیگه بازی ساده میشه. ما مثلا داریم تناقض رو راست، تناقض ذاتی، تناقض صفر و صد، تصویر پارادوکسی. تناقض رک و راست چیست؟ تناقض رک و راست، شما هر دو واژه متضاد رو میبینیم، وقتی دو متضاد دیدین این تناقض رک و راست است. مثل سلطنت فقر، نرمی آهن، این رک و راست است دیگه، میبینیم تو آن گویای خاموشی که شرح حال دل گویی. گویای خاموش، شما دو هرگاهی که دو متضاد در بین مصرع بعد یا جمله دیدین، اینجا تناقض رو راست است. بسیار ساده است، شیرینک است، سادگک است، آسانیام است. بیاد کاکل پرتاب و زلف پرچینش، دل من است هم آسوده هم پریشان است. هم آسوده هم پریشان کن من، یعنی هر دوش در یک حالت میشه تناقض رو راست. ما داریم تناقض ذاتی، این یک کمه که توجه کار داره. در اینجا شما متضاد پیدا کردن نمیتونید. او یا دهانی با درباره تضاد یادتان باشه که تضاد دو واژه‌ای که در تمام مشخصه ها یکسان است، به جز یک مشخصه که در او اونم یک مشخصه در کلش یکسان است، تناقض ذاتی. در این شما دو متضاد نمیبینید، اما تضاد در ذات واژه وجود داره، باید اون رو پیدا کنید. زکوی یار می آید نسیم باد نوروزی، از این باد مدد خواهی چراغ دل برافروزی. اینجا باد و چراغ و روشن ساختنش، باد و چراغ متضاد نیستن نی؟ اما در ذات باد خصلتی وجود داره که چراغ خاموش میسازه، پف میکنه. این چراغ ها البته چراغ های امروز در نظر ندارم، چراغ هایی که روشن میشن، ما شم بگیم مثلا شیطان چراغ یا رو در نظر دارم، این رو باد خصلتش هست که چراغ خاموش کنه. اما اینجا اینه جمع میکنه، معنای نم میگه از این باد مدد خواهی چراغ دل برافروزی. این باد چراغ تو رو روشن میکنه، اما باد و چراغ متضاد نیست، در ذات باد یک خصلت وجود داره که اون خصلت اون رو خاموش میکنه، اینجا پس روشنش میکنه، دو زده جمع میکنه. یا دیده بخت مقبلان نشود جز بدان خاک آستان روشن. خاک و روشن کردن متضاد نیستن، اما در نفس خاک تاریکی وجود دارد. دوستا زمین تاریک است، زمین تاریک معز است، ذات زمین تاریکی است. ما نور دعوت میکنیم کشی را ببینیم، زمین ذاتا تاریک است، نور ما دعوت میکنیم، خاک هم تاریک است. دیده بخت مقبلان نشود جز بدان خاک آستان روشن. اصلا با خاک چشم کور میشه، اینجا بگنه روشن میشه. پارادوکس ذاتی، تناقض ذاتی. یا ای آفتاب خوبان می جوشد اندرونم، یک ساعتم بگنجان در سایه عنایت. آفتاب میگه مرا در سایه عنایت بگنجان. ای آفتاب خوبان می جوشد اندرونم، یک ساعتم بگنجان در سایه عنایت. سایه با آفتاب تضاد نداره، شاید نور. نور آفتاب نور نیست، یکی از خصلت های ذاتی آفتاب نور است، که آفتاب نور ببخشد، یک خصلتش است. یعنی در تناقض ذاتی، در تناقض رک و راست شما دو واژه زده میبینید، در تناقض ذاتی شما دو واژه متضاد نمیبینید. باید خصلت ذاتی واژه را پیدا کنه، باز تناقضش را که از اون چه رقم استفاده کنه. دوستان اگر چون اینجا ما
صحبت قسمی است که یک جانبه است، ما دیالوگ نداریم، کسی دو طرف شما مرا در پردای کامپیوتر میبینیم. اگر سوال باشه یا مفهوم نباشه، تشریح شما میتونید که پرسشتان را زیر همی ویدیو بنویسید یا من ایمیل خودم میشم میمونم در آخر برنامه، در وجود سوال داشته باشین، انتقاد داشته باشین، پیشنهاد داشته باشین، در وجود برنامه من بفرستید. خب تناقض سیوم ما و شما تناقض صفر و صد است. ما یک رنج، یک پیمانه جور کردیم، صفر، صد. در بین از اینی ما این دوتا را یک میکنیم، معنا پیدا میکنیم و میشه تناقض صفر و صد. مثلا در اینجا راستی، در اینجا دو واژه متضاد نداریم، در اینجا تضاد ذاتی هم نداریم، تناقض پیمانه صفر و صد را باید پیدا کنیم. نامش از تناقض صفر و صد. من دوستا ویدیوها را میبینم، بسیار زیاد ویدیوها را میبینم، کتاب ها را میخونم. البته در جوانی هم چون علاقه داشتیم خوندیم اینا را، حالا هم میبینم، ویدیوها را میبینم، کوشش میکنم که بسیار زیاد ساده بسازم که این حرفای قلمبا و سلمبی عربی را کاملا پس کنم که در یاد گرفتن بسیار یاد ضرر دارد. و میگن خوش کنشه بس ما میگن دو آدم، یکیش از عربستان بوده، یکیش از افغانستان، در تیاره سفر داشته. عرب از این کسی که از افغانستان بوده پرسان کرده که نام شما چیست؟ ببخشید، کسی که از افغانستان بوده از عرب پرسان کرده نام چیست؟ گفته نام من عبدالله. نام شما چیست؟ این گفته نام ما عبدالله است، مگم با یک دانپورایی نه. دیگر کوشش میکنم که همون واژه هایی که آدم به میدان پارگی برابر میکنه از او به صرف نظر کنیم. خب اینجا داریم تناقض کم و بیش یا صد و صفر. مثلا بار محبت از همه بار گرانتر است، از همه گرانتر صد. وان کس کشد که از همه کس ناتمانتر از صفر. صد و صفر یکی میکنم. اصلا خویی رکم از این چیزی که وزمین باشه، ما آدمی که تنومند از خونه میگن که تو بردار، بخاطر اینکه آدم ضعیف که بردار هم به گفته آمیانه نافش میره. اینجا میگن نه، بار محبت و بار است که با از همه سنگین تر است و از همه ناتمانتر رو میبرداره. صفر و صد یادتان باشه. از آن زمان که زمین بوس از آن زمان که بر این آستان نهادم روی، فراز مسند خورشید تکیگاه من است. از آن زمان که بر این آستان نهادم روی، ده خواب برابر شدم، صفر. فراز مسند خورشید صد، تکیگاه من است. یعنی من از اینجا به اونجا رسیدم. دو تا را جمع میکنم، صفر و صد. یا از آن زمان که زمین بوس آستان تو هم، زمین بوس صفر، خاک پایین، سر ملوک جهان جمله بر زمین من است. سر ملوک جهان دیگر از پاچاک بالاترش نیست، نیست ملوک جهان، صد. زمین بوس صفر. آره صد و صفر. ببخشید، تناقض صد و صفر. خب ما داریم تصویر پارادوکسی. این تصویر ترکیب است که از لحاظ مفهوم یک دیگر را نقص میکنند. مثلا درد بی دردی، خواب بی خوابی، عشق بی عشقی، این از لحاظ مفهومی یک دیگرشان نقص میکنند، معنایی. این رو میگن که جناب دکتر شفیعی کتکنی ساخته. البته این نام ساخته تصویر پارادوکسی را. خود یعنی استفاده خواب بیخوابی و البته از صناعی شروع شده قرن پنجم هجری. میگه برگ بیبرگی نداری لاف درویشی مزن، رخ چو عیاران نداری جان چو نامردان مکن. خنده گریند همه لاف زنان بر در تو، گریه خندند همه سوختگان در بر تو. خب او این چهار شکل تناقض یا پارادوکس یا متناقض نماید. فلک در خاک میغلطید از شرم سرافرازی. بدل دیگر بدل در تناقض بسیار عوج دارد. ببینید دو پارادوکسی که دیش دی بیت است که دو تکان میده. فلک
در خاک میغلطید از شرم سرافرازی. شرم سرافرازی. اگر میدید معراج ز پا افتادن ما را، شرم سرافرازی میتونه که تناقض لوکراس باشه و میتونه که تناقض یک شکل تناقض صد و صفر باشه، اما معراج از پا افتادن تناقض صفر و صد است. معراج از پا افتادن. بوده شعر درنده میشه که شعر بخونه. فلک در خاک می غلطید از شرم سرافرازی، اگر می دید معراج ز پا افتادن ما را. دولت فقر خدایا به من ارزانی کن. دولت فقر کین کرامت سبب حشمت و تمکین من است. دولت فقر رو کراست با پاس یک دل ابری دو چشم بارانی، پر است خلوتم از یک حضور نورانی. پر است خلوتم، پر بودن خلوت. جیب هایم پر از خالی است. هیچ گودال چنین رفیع ندیده بودم، گودال چنین رفیع ندیده بودم. صدای سکوت. خب تناقض، این البته وقتی که دو زده در کنار هم دیگه بیارین و تداخل داشته باشه، او دیگه باز پارادوکس نمیشه، تناقض نمیشه. او زده است. مثلا به هست و نیست مرنجان ضمیر خوش می باش. به هست و نیست مرنجان ضمیر خوش می باش. هست و نیست متضاد است. که نیستی سرانجام هر کمال که هست. اگه داری نداری خوش باش. هر چیز نیست میشه. انسان جوان است، رفته رفته پیر میشه. هر چیزی که هست آخر نیست میشه. در اینجا تضاد است، اما چون تداخل پیدا نکردن اینا پارادوکس نیستن. آه اگر میگفت مثلا پیر جوان، این میشه متناقض نما، تناقض یا پارادوکس. اما وقتی که تضاد را میاریم و یا تداخل نمیداشته باشم، اونجا دیگه ما پارادوکس نداریم. خب ما چی گفتیم؟ تناقض از حکم شکستاندن حکم منطقی اجتماع نقیزه این موالت ساخته میشه که ما مشکلونیم از اون یک معنی نو به وجود میاد. چند شکل دارد؟ تناقض لوکراس که ما از دو تضاد در اونجا ببینیم، مثل گویای خاموشی. تناقض ذاتی که در ذات واژه ما زده پیدا کنیم، خود دو واژه متضاد دیده نمیتونیم. تناقض صفر و صد که هیچ نه در ذات واژه زده وجود داره، نه دو دونه واژه متضاد هستن. اونا فقط همون رنج صفر و صد، پیمانه صفر و صد باید پیدا کنیم و اونا باید تداخل باید داشته باشه با هم دیگه. و تصویر پارادوکسی، مهر به مهری. دوستای گرام کل، برنامه در اینجا ختم شد. دیگه همیشه خوش سلامت باشین. اگر سوال دارین، پرسش دارین، انتقاد دارین، پیشنهاد دارین، بفرستین. وقتتان خوش باد، سرتان بلند تا برنامه بعدی.